هیچ وقت جنازه رو از نزدیک ندیده بودیم. اون لحظه یه جورایی میشه گفت جنون، یه چه اصلا آدم حالیش نشه داره چیکار میکنه. فکرشو بکنین تازه اسباب کشی کردین به یه خونه جدید و کل خونه رو ترتمیز کردین، وسایل چیدین و دارین از فضای نو لذت میبرین که یهو فاضلاب مشکل پیدا میکنه. یکم کف خونه رو میکنین که لوله ها رو چک کنین که به جای لوله میرسین به چی؟ به یه جسد یه مرد. سلام میکنم به همه شما کارگاه اسمیتی های عزیز، به کانال خودتون خوش اومدین. ممنون بابت کامنتاتون. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو همراهی کنین و اون زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشین. امروز قراره با هم یه جنایتی رو که توی ساوج بلاغ اتفاق افتاده بررسی کنیم. پس بریم و بی معطلی یه نگاهی بندازیم. پس مادر جان، از هر 4 نفر شاکی هستید و تقاضای قصاص دارید. بله. تفاضل دیه و سهم صغیر هم حاضری تهیه بکنید. بسیار. حرف دیگه دارید مادر؟ خیر، ayrı sözüm yoxdur. Allah sizi çox görməsin. خدا به شما صبر بده. اردیبهشت سال 88 پلیس ساوج بلاغ گزارش مفقودی مردی به اسم حسین رو دریافت کرد. مامورا بعد از بررسی متوجه شدن حسین برای دیدن پدرش به زنجان رفته. موقع برگشت به تهران به طرز مرموزی ناپدید شده. اما تلاش پلیس برای پیدا کردن حسین بی‌نتیجه موند. حدوداً 1 سال بعد خانواده‌ای موقع کندن کف پذیرایی خونشون توی شهرستان ساوج بلاغ با یه جنازه روبرو شدن. اونا خیلی زود پلیس رو خبر کردن و گفتن تازه 2 ماهه که این خونه رو اجاره کردن و نمیدونن قبلاً کی اونجا زندگی میکرده. پلیس به سراغ صاحبخونه میره و ازش بازجویی میکنه. صاحبخونه میگه چند سال پیش خونه رو یه مردی به اسم حسین اجاره داده بوده، ولی سال قبل حسین گم و گور شده و یکم بعد زنش طاهره پول پیش خونه رو گرفته و 3 تا بچه‌شو برداشته و از اونجا رفته. پلیس به ماجرا مشکوک میشه و خانواده حسین رو پیدا میکنه و حسابی سوال پیچشون میکنه که محسن پسر 8 ساله حسین راز جنایت هولناک رو برملا میکنه. احتراما در خصوص اتهامات متهمین، 1 خانم فرزند عزیز علی 34 ساله اهل تهران، زوجه مرحوم و مقتول که به جهت قرار بازداشت موقت در زندان رجای شهر کرج می باشد. 2 خانم فرزند حسین 17 ساله اهل شهر ری فرزند ارشد مقتول که به جهت قرار بازداشت موقت در کانون اصلاح و تربیت استان تهران می باشد. 3 خانم فرزند حسین 14 ساله اهل شهر ری که تحت بازداشت موقت در کانون اصلاح و تربیت استان تهران می باشد. دایر بر مشارکت در قتل عمدی مرحوم بدین شرح که متهمین ردیف اول و دوم ابتدا با شخصی به نام از طریق تماس تلفن دوست شده و در غیاب مرحوم تحت عنوان برادر به منزل مرحوم حسین مکرمی رفت آمد نموده و از سوی مرحوم حسین مکرمی به لحاظ اینکه در تهران اشتغال به کار داشته در مورخ 13/12/87 عازم منزل خود می‌گردد و پس از حضور مرحوم حسین مکرمی در منزل شخصی خود زوجه ایشان و 2 فرزندش بنا به اقاریر صریح خودشان تصمیم به قتل مرحوم حسین مکرمی میگیرند و متهمین بلافاصله اقدام به کندن چاله در کف اتاق منزل استیجاری نموده و جسد را در آنجا دفن می‌نمایند. با حرفایی که محسن زد پلیس طاهره همسر حسین، سمیه دختر 16 ساله و سمیرا دختر 13 سالشون رو بازداشت میکنه و اونا موقع بازجویی در نهایت به قتل حسین اعتراف میکنن. طاهره میگه 17 سال قبل با عشق و علاقه و برخلاف میل پدر و مادرش با حسین ازدواج کرده، اما بعد از مدتی متوجه شده که حسین معتاده و خیلی هم بددهن و خشنه. طاهره میگه وقتی فهمیده بار داره خیلی خوشحال شده چون فکر میکرده بچه میتونه زندگیشون رو شیرین کنه، اما اعتیاد حسین رابطه اونا رو تیره و تار کرده و حتی 3 تا بچه هم نتونسته وضعیتشون رو سر و سامون بده. اونجور که طاهره میگه حسین همیشه دوستای معتادش رو میآورده خونه و حتی وقتی سمیه فقط 14 سالش بوده میخواسته شوهرش بده به یه پیرمرد مواد فروش که همین باعث چند بار خودکشی ناموفق سمیه شده. پژوهش‌های مراکز معتبر داخلی و خارجی نشون میده که خشونت، بدرفتاری و یا خیانت مردها میتونه از انگیزه‌های قوی زنان برای قتل همسراشون باشه و مردها هم بیشتر به خاطر خیانت زنها و رفتار تحقیرآمیزشون اونا رو به قتل میرسونن. با اولین کشیده‌ای که اون شب خوردم
واقعا دیگه تنفرم 1000 برابر شد. انگار که تا حالا اصلا ازش کتک نخورده بودم، فقط اولین دفعه بود. همون کلمه مسخره‌ای که همیشه به زبونش می آورد برگشت گفت هیچ کس حریف من نمیشه. لعنت به این زندگی، کاش یه نفر پیداشه من از این زندگی خلاص کنه. شروع کرد به دریوری گفتن و نمیدونم چرا متنفر ازش بودم و بیشترم شد. تصمیم گرفتم که دیگه از این زندگی نکبتی خلاصش کنم، همونجوری که خودش میگفت که دوست دارم از این زندگی خلاص بشم. همش میشست میگفت کاش یه نفر باشه که من از این زندگی خلاص کنه. هیچکس شهامتشو نداره، هیچکس عرضشو نداره. انقدر این حرفا تو گوشم پر شده بود که فکر میکردم اگه کسی این از این زندگی نکبتی خلاص کنه واقعا یه منتی هم سرش گذاشته. دلیلم هم هر چی باشه فکر نمی‌کنم قانون پسنده، فقط میگم نادمم و پشیمم. یکی از نکات تأمل برانگیز توی این پرونده وجود مردیه که به رغم ورود و حضور نامشروعش در این خانواده از طرف اونا مورد پذیرش و استقبال قرار میگیره. این مرد متأهله، یعنی خانواده با وجود اون که میدونن خانواده دیگه‌ای داره ولی میپذیرن که عضوی از اونها باشه. واقعا چه عاملی باعث شده که این خانواده در این حد دچار خلأ عاطفی بشن؟ نحوه آشنایی و ورود این مرد هم از نکات جالب و تأسف برانگیز پرونده است. این مرد که در آستانه میانسالی قرار داره، اول برای کمک به دختر بزرگ این خانواده با اونها و بعد با مادرش آشنا میشه. متأهل هستید؟ بله، داره 2 فرزند. 2 تا فرزند. طاهره توی اعترافاتش میگه حتی قبل از اینکه با حامد آشنا بشه چند بار سعی کرده بوده حسین رو بکشه. یه بار بهش مرگ موش داده و چند بارم سم داده. گویا تقلبی بودن و فقط چند روز حسین رو مریض کردن. طبق گفته‌ها چند روز قبل از قتل حسین توی تهران کار پیدا کرده بوده و یکی از همون روزا گفته پدرش مریضه و میخواد بره زنجان دیدنش. قرار بود از زنجان برگرده تهران ولی مسیرش رو عوض کرده و اومده ثابت بلاغ و خونه. طاهره میگه به نظرش این بهترین فرصت اومده که همون شب شوهرش رو بکشه و بعد ادعا کنه که حسین قرار بود از زنجان بره تهران ولی نرفته و ازش بیخبرن. برای همین شب یه دارویی میریزه توی غذای شوهرش تا خوابش سنگین بشه و بعد نقشه رو با دختراش در میون میذاره و عملیش میکنن. نکته جالب اینه که 4 ماه بعد از قتل حامد طاهره رو صیغه میکنه. غذا رو خورد و بهونه گرفت و دعوا کردیم و خوابیدش. نمیدونم چرا تصمیم گرفتم، میدونم اشتباه کردم، تصمیم گرفتیم که کلاً بکشیمش. با کی این تصمیم گرفتید؟ با دخترم. از اتهامو قبول دارید؟ بله. من چه کار کردم دیگه؟ چی کار کنم؟ به کی بگم؟ موندیم یه 10 دقیقه همینجوری موندیم، جسد رو نگاه کردم. خدایا چی کار کنم؟ من یه تازه اون موقع یه لحظه فهمیدم که من چه کاری کردم. واقعا تا اون لحظه اصلا نمیدونستم دارم چی کار میکنم. بعد یه نیم ساعت فکر کردم که خدایا من این جسد رو کجا ببرم، چی کار کنم؟ هیچی به مغزم نرسید. تنها راه حلی که به مغزم رسید فقط پاشم دفنش کنم. پاشدم زمین رو کندم و دفنش. با چی؟ به چه وسیله‌ای؟ به کمک کی؟ با قنشکم، با کمک 2 تا دخترم. یعنی شما تو همون اتاقی که ایشون پذیرایی که خوابیده بود 1 متر 1.5 متر این ورتر. اونا در کندن چاله هم به شما کمک میکردن؟ بله. کدومشون؟ 3 تامون با هم ولی بیشتر. کارو کجا ریختید اون موقع؟ خاک رو جمع آوری کردیم تو گونی تا یه مدت نگه داشتیم. اون لحظه عقل نداشتم، فکر نمی‌کردم که جسد به جای اینکه فرو بره من خاک بریزم باش، جسد بیشتر باد میکنه، خاک هم میزنه بیرون. من اون لحظه فکر می‌کردم که این جسد به مرور زمان خاکش میره پایین، مجددا خاک میزنه. من موقعی که بچه بودم خیلی بابامو دوست داشتم، هنوزم میگم خیلی بابام انقدر مهربون بود که من حتی بابام بیشتر مامانم دوست داشتم. ولی خب هیچ کس نمیتونه آدمی معتادی که به خاطر نشگیش میگیره بچه‌هاشو میزنه، زن و بچه‌شو میزنه، به خاطر خماریش میگیره زن و بچه‌شو میزنه، به خاطر اینکه به پول برسه کار میکنه که مثلا دخترش بدبخت شه. که من گیر دادم که بگید داشتید در مورد چی صحبت میکردید و اینا گفتن که مثلا داشتیم در مورد این صحبت میکردیم، مثلا نمیتونیم بیایم مثلا این کارو کنیم، مثلا بابا رو بکشیم و بگیم که ما نمیدونیم که چیه، مثلا بابا نمیدونیم کجاست، از تهران بوده، از تهران برنگشت. منم زیاد بدم نمیاد و یه جورایی خسته شده بودم از اینکه هر لحظه ببینم مامانم کتک میخوره، داداشم کتک میخوره،
خواهرم کتک میخوره، دست به خودکشی میزنه. شاید شما هم اگه جای من بودید این کارو میکردید. فقط به خاطر اینکه خواهرت یا برادرتون میزد با مادر دعوا میکرد شما قبول کردی که این کارو نه، بکنی؟ خودمو کتک میزنم، ولی هیچ وقت واسه آدم خودش مهم نیست و بیشتر عزیزاش مهمن تا خودش. من خیلی ترسیده بودم. خب بعد فشارم هم افتاده بود، بعد خیلی ترسیده بودم، ولی همونجوری که دستم میلرزید شالو میکشیدم. بعد یکم بعد مامان بلند شد، بعد من نبض بابا رو گرفتم، دیدم دیگه نمیزنه. بعدش که دیدیم مرده، بعد خیلی بیشتر ترسیده بودیم. بعد همون از این که مرده بود میترسیدیم. کسی دیگه هم بود تو خونه؟ نه، فقط خودمون. کیا؟ من، مامان. بعد مامانم گفت میخوام زمین رو بکنم، تو زمین چالش کنم. چجوری فهمیدید باباتون فوت شده؟ دستش رو گذاشت و قلبش و برای اینکه مطمئنم شیم میترسه، ولی بازم مثلا مطمئن شد، سرش گذاشت و قلب و بابام دید نه نمیزنه و نبض دستش هم نمیزنه. اول ترسیده بودیم و چون هیچ وقت جنازه رو از نزدیک ندیده بودیم. اون لحظه یه جورایی میشه گفت جنون، یه چیز اصلا آدم حالیش نشه داره چیکار میکنه. اشتباه کردم تو حریم شخصش یه مرد غریبه رو دادم، به خاطر اینکه مجبور بودم. من با بود شوهرم صدقه و فطیه من جمع می‌کردم. در هیچ یک از بازجویی‌ها فرزندان مرحوم حسین مکرمی اظهار نارضایتی از آمدن آقای به منزلشان نکردند، بلکه برعکس. دختر خانم دو بار زنگ زد، جواب داد، یه بار جواب دادم. ایشون کدوم یکی از این دختر خانم؟ ایشون فقط به همین صورت ایشون گفت من اعصاب ندارم، فقط میخوام به صورت حمایتم کنی، اصلا فکر دو بار خودکشی کنم، کلافم، میتونی تلفنی یکم صحبت بشه که من آروم بشم. من از طریق یک اشتباه با آقای آشنا شدم. بعد از چند سری صحبت من یک دستگاه تلفن همراه با خط از ایشان گرفتم. وقتی مادرم از جریان آگاه شد گوشی را از من گرفت و بعد از این با او صحبت کرد و به دیدنش رفت. بعد کی فهمید که پدر شما به قتل رسیده و چجوری فهمید؟ همون شب فهمید؟ روز بعد فهمید؟ کی بهش گفت؟ هیچ وقت به ما نیومد که میدونه با ما بابامون رو کشتیم. شرکت در قتل عمدی مرحوم اتهام رو قبول دارید؟ خیر، برای اینکه همچین کسی برام اصلا وجود خارجی نداشته. نمی‌دونستید ایشون شوهر داره؟ ایشون گفت شوهرم فوت شده، برام وجود نداشته همچین کسی. ولی ایشون گفتن شوهرم فوت شده بیوه‌ام. من همچین کسی تو خوابم ندیدم. چطور میتونم چیکار کرده باشم؟ اون شب چه کسایی تو خونتون بودن؟ من، خواهرم، مادرم. سر غذا یه خورده غذا ایراد گرفت، یه خورده دعواشون شد، دعوای همیشگی. بعد ولی این سری خیلی بیخودی بود، یه جوری انگاری خیلی از دستمون خسته شده و دلش نمیخواسته برگرده. مثلا از این خونه بعدش میومده، ماها بعدش میومده. بعد دعوا کردم، کارشون به کتک کشید. با مامانم دعوا کردن، مامانمو زد که همیشه سعی می‌کردیم من و سمیر و محسنمون رو ببریم مثلا یه جایی نبینه این دعوا رو. خیلی بچه از محسنمون. بعد به خودمون بردیمش تو اتاق خواب. محسن خیلی گریه می‌کرد. همیشه توی دعوای مامانم بابام محسن خیلی گریه می‌کنه، بی‌تابی می‌کنه. توی این پرونده متاسفانه کودک بیگناهی هم وجود داره. محسن پسر 8 ساله خانواده که تو اون شب شوم شاهد قتل پدرش بوده و بعد از جنایت به بهزیستی سپرده میشه. قسمت دوم پرونده ما اتهامات مربوط به متهمین ردیف اول و چهارم هست که بحث رابطه نامشروع هست. من خواهش می‌کنم که کسانی که دیگه طرفین پرونده نیستن جلسه ما رو ترک بکنن، چون این جلسه ادامهش باید به صورت غیرعلنی برگزار بشه. در حکم اولیه دادگاه توی سال 89 طاهره و دختر کوچیکش سمیرا به قصاص، سمیه دختر بزرگتر به اتهام معاونت در قتل به زندان و حامد هم به خاطر کمک به دفن جسد به 1 سال زندان محکوم میشن. سمیرا که بعد از پایان حبس از طرف خانواده پدریش طرد شده تحت نظر بهزیستی زندگی میکنه و توی دفتر وکالت مشغول به کار میشه. 5 سال بعد از دادگاه اولیه در آبان 1394 یعنی 7 سال بعد از قتل دوباره دادگاهی تشکیل میشه و این بار با رأی 3 قاضی سمیه که حکم قصاص گرفته بوده طبق یک ماده به این دلیل که موقع قتل فقط 13 سال داشته مثل خواهرش از زندان آزاد میشه و از اعدام نجات پیدا میکنه. اونم مثل خواهرش سمیه تحت نظر بهزیستی زندگی جدیدی رو شروع میکنه ولی حکم اعدام طاهره عوض نمیشه. عزیزای کارگاه اسمیتی، این پرونده دردناک و رنجاورم تموم شد. انسان به طور طبیعی اتفاقات و آدمای دور و برش رو قضاوت میکنه، اما در مورد این پرونده
اجزا و انگیزه های جنایت آدم رو سردرگم میکنه. اگه عشق و محبت قانون این خانواده رو گرم میکرد، به نظرتون این نفرت خونین به وجود میومد؟ برداشت شما از اعتیاد خانمانسوز و ارتباط نامشروع، فقر فرهنگی و هزاران اما اگر این پرونده چیه؟ لطفا نظراتتون رو برای من کامنت کنین و لطفا لایک و سابسکرایب رو هم فراموش نکنین که باعث دلگرمی ما میشه. تا برنامه بعد و پرونده هولناک بعدی به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا حافظ.